وقتی اللهم کل ولیک رو میخونید دارید در واقع ارتباط میگیرید با امام زمانتون. فرمودند ما رو دعا کنید ما هم شما رو دعا میکنیم. این مجموعه عظیم مؤمنین و مخلصین و دلهای نورانی سعی کنن رابطه خودشون رو با حضرت مستحکمتر کنن. استحکام رابطه لازمش این نیست که کسی خدمت حضرت برسه، نه، لزومی ندارد. حرف بزنید با حضرت، سلام کنید، زیارت کنید، با همین زیاراتی که هست، زیارات معصور، یا حتی با همین زبان معمولی خودتون با حضرت حرف بزنید. خدای متعال پیام شما را و سخن دل و زبان شما را به اون بزرگوار میرسونه و اون بزرگوار مطلع میشود. تشکیل نظام جمهوری اسلامی یک مقدمه است، تحقق یک وعده کوچک و نزدیک است برای اطمینان به تحقق اون وعده بزرگ که از دسترس ما دوره و نمیدونیم زمانش کی هست. از خدای متعال بخواهید اون وعده رو محقق کند. ارتباط قلبی را هرچه بیشتر کنید، از حضرت بخواهید، درخواست توجه بکنید، درخواست دعا بکنید از اون بزرگوار و بدانید که اون بزرگوار به این درخواست ها توجه خواهد کرد و بدانید